میبینیدش؟ تازه باید پشتش رو نگاه کنی. یه لحظه صبر کنی. تو این ویدیو قرار آموزش 0 تا 100 این سربند مرواریدی جذاب رو با هم دیگه ببینیم. برای بافت این سربند احتیاج داریم به تقریباً 7 متر نخ ماهیگیری شماره 3 و یا 4. من اینجا از نخ ماهیگیری شماره 3 استفاده کردم. بچه‌ها این سربند رو میتونین با کش دستبند هم ببافین. اون شکلی سربندتون در نهایت کش میاد و قابلیت استفاده واسه سایزهای بیشتری رو داره. البته بچه‌ها ویدیو رو تا آخر با دقت نگاه کنین، چون که توی هر مرحله از بافت نکاتی رو میگم که اجرای این نکات باعث میشه بتونین سایز سربندتون رو به دلخواه خودتون تغییر بدید. و همچنین احتیاج داریم به تقریباً 150 گرم مهره سایز 8 که البته با توجه به توضیحاتی که در ادامه قرار بهتون بدم میتونین سایز مهرهاتون رو بیشتر و یا کمتر کنین که این هم روی وزن مهره ها تاثیر گذاره. برای شروع تقریباً 200 سانت نخ ماهیگیریتون رو جدا کنین و بعد 10 تا دونه مهره‌تون رو داخل نخ بندازین. به این شکل 10 تا دونه مهرم رو داخل نخم انداختم. حالا بچه‌ها ببینین ما الان یه نخ بلند داریم. شما این 10 تا مهره رو بیارین به سمت یه سر نختون. یعنی این سر نختون خیلی کوتاه باشه. به این شکل مثلا ببینین. من انقدر از اون سر نخم رو میذارم و حالا به این شکل میخوام با اون سر نخم گرش بزنم. میتونین 2 تا گره رو بزنین. دومی. به این شکل من 3 بار گره رو زدم. حالا اون سر نختون که کوتاه هست رو بین این مهرهای این دایره‌تون رد کنین تا یکم بیشتر استحکام بگیره. به این شکل من یه دور این دایره رو زدم. حالا اون سر نخ کوتاهتون رو میتونین ببرین چون دیگه بهش احتیاج نداریم و میخوایم از دست و پامون دیگه بره. اینجوری میبرین. و حالا ما بقیه بافت رو میخوایم با این نخ بلندی که داریم ادامه بدیم. برای ادامه 10 تا دونه مهره دوباره برداریم و بندازین داخل نختون. خیلی خوب به این شکل میبینین 10 تا دونه مهرمون رو اینجا انداختیم. حالا این مهره هست که به سمت این دایره هست؟ نه، این سمت که به سمت سر آزاد نخمون هست. از اینجا 3 تا دونه مهره رو از بقیه مهره ها جدا کنین و حالا نختون رو بیارین و این 3 تا رو که جدا کردیم 4می رو بیارین و این شکلی سر نختون رو ازش رد کنین به سمت این دایره‌ای که تشکیل دادیم و حالا بکشین. به این شکل اینجا ما یه حالت بافت لوزی طور که شامل 4 تا خونه است تشکیل میشه. میبینین اینجا این 6 تا مهره و این 4 تا مهره که به این شکل قرار گرفتن. بچه‌ها نختون رو قشنگ بکشید هر دفعه. الان مثلا اینو که تشکیل دادین قشنگ بکشید تا بافتتون ایستایی بهتری پیدا کنه. الان 6 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل من 6 تا دونه مهرم رو انداختم. حالا بچه‌ها ببینید نختون رو میخواین از کجا رد کنین. بذارین بهتون بگم. مهرها رو کلا که انداختین ببینید از کدوم از این مهره دایره‌تون این ردیف شروع شده. میبینین مال من از اینجاست. پس الان نختون رو بردارین و دقیقاً از همون جایی که این نختون و این ادامه مهره ها هست از همون مهره از اون سمتش وارد این مهره کنین. به این شکل که نشونتون میدم. به این شکل دیدین میکشینش بیرون.
حواستون باشه گره نخوره کار. به این شکل میبینیم یه حالت گلبرگ گل رو تشکیل داد. حالا همین نخ رو از این مهره کناریش هم رد کنیم. به این شکل بچه ها میبینیم انگار این وسط گلمونه و این یه گلبرگ از گلمونه. حالا در ادامه بافت میخوایم دور این دایره چند تا گلبرگ گل 10 تا گلبرگ درست کنیم تا یه حالت در انتها گل به ما بده. حالا قراره این روند رو با هم دیگه طی کنیم. الان دوباره 10 تا دونه مهره برداریم. هر 10 تا رو بندازین داخل نختون. به این شکل من 10 تا دونه مهره انداختم داخل نخم. دوباره 3 تا دونه رو از این مجموعه جدا میکنم و سر نخم رو از یه دونه دیگه، این 3 تا رو که جدا کردیم هیچی، یه دونه دیگه هم میاریم پایین و این سر نخمون رو به سمت این دایره میاریمش بیرون و میکشیم. قشنگ محکم بکشیم به این شکل. دوباره این بافت 4 تایی حالت لوزی شکلمون تشکیل شد. الان 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل 3 تا مهرم رو انداختم. الان سر نخم رو ببینید بچه ها اینجا هست، این سمت این گلبرگمون 1 2 3 4 5 6 تا مهره داخلشه. شما بیاین این 3 تا مهره بالایی رو در نظر بگیرین، این 3 تا که بهتون نشون میدم و سر نختون رو به ترتیب از این مهره و این مهره رد کنین. اول از این و بعد از کناریش و بعد هم از این مهره سومیه رد میکنیم. به این شکل میبینین دومین گلبرگمون هم تشکیل شد. حالا علاوه بر این 3 تا مهره که روی گلبرگ رد کردیم، از این مهره هم که گلبرگمون از توش رد شده نگاه کنین، این مهره ببینین این 2 تا طرف گلبرگ رو میبینین، یه مهره این وسط توی دایره، از این مهره ردش کنین. به این شکل و حالا از مهره این کناریش هم رد کنیم از اینجا. به این شکل رسیدیم برای شروع گلبرگ سوم. الان 2 تا گلبرگ رو بافتیم. گلبرگ بعدی دقیقاً همین روتینیه که گلبرگ دوم طی شده. همین رو باید ادامه بدیم تا گلبرگ دهم. یعنی الان واسه این بافت این گلبرگ باید چیکار کنیم؟ 10 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخمون. حالا این 10 تا دونه مهرمون رو انداختیم. الان باید چیکار کنیم؟ باید از پایین 3 تا دونه مهرتون رو جدا کنین از این ردیف و سر نختون رو از این مهره 4 از پایین رد کنین به سمت دایره‌تون و بکشین. به این شکل دوباره این حالت خونه 4 تایی لوزی شکل گرفت. الان توی مرحله باید چیکار کنیم؟ 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخمون. الان باید چیکار کنیم وقتی این 3 تا دونه مهرمون رو انداختیم؟ الان باید نخمون رو ببینید از این طرف این گلبرگ کناریمون که تشکیل شده اینجا 6 تا مهره هست. این سر نخ رو از این مهره از پایین که بشمارین ببینید بچه‌ها میشه 1 2 3 4 از مهره 4 5 6 رد کنین به سمت دایره. به این شکل و حالا همین نخ رو که از این 3 تا رد کردیم باید بیاین از این مهره ببینین این یه طرف گلبرگتونه، این یه طرف گلبرگتون، یه مهره این وسطه. الان از این مهره هم نختون رو رد کنین. به این شکل. حالا از این مهره وسط که رد کردیم باید بیاین از این مهره کناری توی دایره هم رد کنین تا شروع کنیم بافت گلبرگ 4 رو.
به این شکل قشنگ بکشیدم تا کارتون محکم بشه. الان دوباره رسیدیم به این مرحله و مرحله مهره برداریم و بندازیم داخل جدیده. الان بگید ببینم باید چیکار کنیم؟ دقیقاً ایناهاش. الان 10 تا دونه مهرمون رو انداختیم داخل نخ. الان مرحله چیه؟ باید بیایم از پایین 3 تا دونه مهره رو جدا کنیم. حالا سر نختون رو بگیرید به این شکل و از اینجا دوباره یه دونه مهره جدا کنین و این نخ رو از این مهره به سمت این دایره رد کنین و بعد محکم بکشید. به این شکل. تو این مرحله این خونه 4 تایی لوزی شکلمون تشکیل شد. الان وقت چیه؟ بگید ببینم. دقیقاً باید 3 تا دونه مهره برداریم و هر 3 رو بندازیم داخل نخمون. به این شکل. الان مرحله چیه؟ بگید ببینم. آفرین. ببینید تو این مرحله باید بیاین این گلبرگی کناریتون رو در نظر بگیرین که این سمت 6 تا دونه مهره داره و از پایین بشمارین 1 2 3 و نختون رو از مهره 4 5 و 6 رد کنین. به این شکل. الان دوباره باید نختون رو ببینید گلبرگمون 2 تا سمت داره و یه مهره داخل این دایره وسط این 2 سمته. الان باید نختون رو تو این مرحله از این مهره رد کنین. و حالا نختون اینجاست و برای شروع گلبرگ بعدی باید نختون رو از این مهره کناری هم رد کنین. از این مهره. ببین بچه‌ها به این شکل. الان ما 4 تا گلبرگ بافتیم. خب که گلبرگ دوم، سوم و چهارم یه روتین مشخص داشت. دقیقاً. خب شما با همین روتین برید 5 تا دونه گلبرگ دیگه ببافین و بیاین که گلبرگ دهم رو که همون گلبرگ آخر هست رو با هم دیگه ببافیم چون یکم روندش متفاوته. الان اینجا نختون آماده است که گلبرگ جدید رو ببافین، یعنی 10 تا دونه مهره بندازین و دیگه ما بقیه ماجرا. من میرم 5 تا دونه گلبرگ دیگم رو ببافم. گلبرگ دهم میام پیشتون که با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا گلبرگم رو بافتم. الان رسیدیم به آخرین گلبرگ و اینجا ببینین من الان تو مرحله‌ای ام که نخمون رو داخل 3 تا دونه مهره میندازیم و از مهره 4م 5م 6م این سمت گلبرگ رد میکنیم. خب الان اینجا دوباره نختون رو از این مهره وسط این گلبرگ آخریه که بافتین رد کنیم. و حالا از این مهره کناریش هم رد کنیم. حالا اینجاست که روند بافت متفاوت میشه. ما الان هر وقت میمدیم توی این موقعیت 10 تا دونه مهره مینداختیم داخل نخمون رو، بافتمون رو ادامه میدادیم واسه شروع بافت گلبرگ جدید. اما اینجا روند متفاوته. ببینین الان این نختون رو الان ببینین یه گلبرگ داریم به سمت راست و یه گلبرگ داریم به سمت چپ. الان این گلبرگ سمت چپیه رو در نظر بگیرین و اینجا ببینین این سمت این گلبرگ 6 تا دونه مهره هست. نختون رو ببینید از این پایین واسهتون میشمارم 1 2 3 4 5 6. این نخ رو از مهره 6م 5م و 4م رد کنیم. در مجموع از 3 تا مهره. حالا تو این موقعیت 7 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. ببینید به این شکل. اینجا 3 تا دونه مهره از پایین جدا کنین و نختون رو از این مهره 4م رد کنین به سمت این دایره و بکشید. میبینید؟ به این شکل. الان 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون.
و حالا دوباره ببینین این گلبرگه بود که سمت راست بود. این سمت این گلبرگ 6 تا دونه مهره هست. از پایین میشمارم 1 2 3 4 5 6. نختون رو از مهره 4م 5م و 6م رد کنین به سمت این دایره. به این شکل. الان بچه ها ببینید ما بافتمون اون گلمون که بهتون گفتم تشکیل شد. یه دایره 10 تا خونه ای این وسط داریم و الان 10 تا هم گلبرگ این دورش داریم که گلمون رو تشکیل میده. بچه ها ببینید اگه میخواین سربندتون بزرگ و کوچیک بشه اینجا جاییه که باید تغییرات رو انجام بدیم. ببینید توی تغییر سایز سربند 2 تا عامل تاثیرگذاره. اون سایز مهرایی انتخاب میکنین. الان مثلا سایز مهرایی من که بهتون گفتم سایز 8. شما اگه با 10 ببافین با 12 ببافین این باعث میشه سایز سربندتون بزرگ و کوچیک بشه. بزرگ بشه البته هر چقدر مهراتون بزرگتر سایز سربندتونم با این روند بافت بزرگتر میشه و یا کوچیکتر اگه مثلا از سایز 6 و یا پایین تر استفاده کنیم. و عامل دومی که باعث تغییر سایزش میشه اینه. ببینیم بچه ها همون اول بود که ما یه تعداد مهر انداختیم داخل نخمون که ما 10 تا بود اینجا و این دایره وسطمون رو تشکیل داد. اگه این دایره وسط تعدادش مثلا بشه 6 تا 8 تا 10 تا که الان ما 10 تایش رو بافتیم، هر چقدر این تعداد این مهرهای دایره‌تون کمتر باشه در نهایت یه سربند کوچیکتر و هر چقدر تعدادش بیشتر از این 10 تا باشه سربند بزرگتری دارین. حالا دیگه باید ببینید بر اساس نیازتون چه اندازه‌ای میخواید و این عوامل رو تغییر بدین. حالا این سربندی که من میبافم مناسب سر یه انسان جوان و بزرگساله. فقط حواستون باشه تعداد مهرهای دایره تعدادش حتما زوج باشه. حالا یا کم کردین یا زیاد. حالا بچه‌ها اینجا شما باید بیاین این نخ رو بین کل این بافت رد کنین. الان ببینید اینجا میبینیم باز میشه. خب شما باید این نخ رو بین این کار برید تا وقتی که این دیگه این شکلی باز نشه و محکم بشه و پاره نشه کارتون. از اینجا دوباره شروع میکنم رد کردن. ببینین یه کوچول بهتون نشون بدم که منظورم چیه. دقیقا همون جایی که نخ دارین دوباره نختون رو عبور بدین. میتونین این دایره رو یه دور بزنین برین داخل این گلبرگ و دوباره این 4 تا رو یه دور بزنین. میدونین همینجور هی رد کنین تا وقتی که اینجا محکم بشه و بعد ما بقیه نختون رو ببرین و بیاین که ادامه کار رو با هم دیگه بریم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من نخم رو رد کردم و بعد مابقیش رو بریدم. الان ببینین هر چقدر بکشین بافت باز نمیشه. خب به این شکل. الان میخوایم بریم مرحله دوم. برای این کار دوباره یه مقدار نخ جدا کنین. من 250 سانت تقریبا نخ جدا کردم. بچه‌ها به همین مقداری که بهتون میگم نخ جدا کنین که بتونین یه سره هر مرحله رو انجام بدین. الان اگه کمتر بردارین باید هی نخ اضافه کنین دردسرش بیشتر میشه. الان نختون رو که جدا کردیم ما اینجا یه گل بافتیم که یه سری گلبرگ داشت و انتهای هر گلبرگ این بافت 4 تایی لوزی شکل بود. الان نختون رو از یکی از این لوزیا و این مهره پایینش این مهره نوک کار رد کنیم. من الان مثلا این لوزی انتخاب میکنم و از این مهره نوک رد میکنم به این صورت. الان اینجا دوباره یه مقدار نختون رو اینجا بذارین کوتاه در حد مثلا 10 سانت. خب و بعد گره بزنین. چند بار گره رو انجام بدین. من 3 تا گره زدم. حالا این سر کوتاه نخ رو از بین کار رد کنین و بعد مابقیش رو ببرین و بعد بیاین که با این سر بلند نخمون بافت رو ادامه بدین. برای ادامه بافت 14 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. این شکلی بکشین و الان ببینین 14 تا دونه مهرم رو انداختم. از پایین 3 تا دونه مهرتون رو جدا کنین و حالا سر نختون رو از این مهره 4می این 3 تا که نه یه دونه دیگه هم بیارین پایین. نختون رو به سمت این دایره
رد کنین و نخ رو بکشین. به این شکل دوباره اینجا هم به این شکل دوباره یه بافت 4 تایی لوزی تور تشکیل شد. الان 6 تا دونه مهره دوباره برداریم و بندازین داخل نختون. ببینید بچه‌ها به این شکل. الان باید چیکار کنیم؟ ببینید اینجا ما یه لوزی داریم. خب این پایینم یه لوزی که تشکیل شد. بین این دوتا لوزی 10 تا دونه مهره هست. از این لوزی بالاییه اینجوری بشمارین. ببینین 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره، 4 مهره. این نختون رو از این مهره 4م از بالا رد کنین به سمت دایره. نگاه کنین 1 2 3 4 رد کنین و بکشید. به این شکل میبینین حالت یه گلبرگ دوباره این پایین تشکیل شد. الان دوباره 3 تا دونه مهره برداریم و بندازین داخل نختون. به این شکل و حالا نختون رو اینجا شروعمون از این لوزی از یکی از گلبرگامون بود. الان دوباره سرنختون رو از این لوزی گلبرگ کناری رد کنین به این شکل و بکشین. این صورت میبینیم این قسمت تشکیل شد. الان تو این موقعیت دوباره بعد دقیقاً کاری که این بر کردیم رو این سمت انجام بدیم. یعنی چی؟ یعنی الان دوباره 14 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. ببینین به این شکل 14 تا دونه مهرم رو انداختم. حالا از پایین 3 تا دونه مهرم رو جدا میکنم و سر نخم رو میارم. علاوه بر این 3 تا یه دونه دیگه میارم پایین و سر نخم رو از این مهره به سمت دایره رد میکنم و بعد میکشم. به این شکل دوباره یه حالت لوزی تور که 4 تا مهره داره تشکیل شد. الان در ادامه کار دوباره 6 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل 6 تا دونه مهرم رو انداختم و حالا اینجا سر نختون رو بیارین تا بهتون بگم از کجا رد کنیم. ببینید بچه‌ها اینجا این قسمت بین 2 تا لوزی قرار داره. خب که بینش 10 تا دونه مهره هست. این سر نخ رو باید بیاین از این لوزی بالاییه بشمارین مهره رو 1 2 3 4 و بیاین سر نخ رو از این مهره 4می از سمت بالا رد کنین. بیارین به سمت این دایره و بکشین. الان دوباره 3 تا دونه مهره بردارین و داخل نختون بندازین. و حالا از این مهره از این لوزی کنار نختون رو رد کنین. به این شکل. این قسمت اول بود، این قسمت دوم. الان دوباره تو این موقعیت نخمون آماده است که قسمت سوم رو ببافیم. یعنی چی؟ یعنی دوباره 14 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل این 14 تا مهرم رو انداختم. الان از انتها 3 تا مهره رو جدا میکنم. سر نخم رو میارم، یه دونه دیگه هم جدا میکنم. علاوه بر این 3 تا و نخم رو رد میکنم به سمت دایره و میکشم. دوباره اینجا یه لوزیش تشکیل شد. الان توی این مرحله باید چیکار کنیم؟ دقیقاً 6 تا دونه مهرمون رو برداریم و بندازیم داخل نخ. این 6 تا و حالا بین این 2 تا لوزی 10 تا دونه مهره هست. از بالا سر نخم رو نگاه کنین 1 2 3 بالا میشمارم 1 2 3 4 و نخ رو از مهره 4م از بالا رد میکنم به سمت این دایره و بعد میکشم. به این شکل این حالت گلبرگمون تشکیل شد. الان چه مرحله ایم؟ دقیقاً 3 تا دونه مهره برمیداریم و میندازیم داخل نخمون. به این شکل و حالا مرحله چیه؟ دقیقاً سر نختون رو میگیرین و از این مهره نوک از این لوزی کنار رد میکنین.
به این شکل الان دوباره نخمون آماده است که یک تیکه دیگه از این تیکه ها رو ببافیم. الان ببینین یه تیکه، دو تیکه، سه تیکه بافتیم. الان میریم سراغ تیکه چهارم. برای شروع چی کار میکردیم؟ بگیم ببینم. دقیقاً 14 تا دونه مهره برمی داشتیم و مینداختیم داخل نخمون. به این شکل 14 تا مهرم رو انداختم. مرحله بعد چی بود؟ بگیم ببینم. دقیقاً از پایین 3 تا دونه مهره رو میذاریم کنار و بعد چی کار میکنیم؟ سر نخمون رو میاریم. دوباره یه مهره دیگه هم جدا میکنیم و از این مهره به سمت دایره رد میکنیم و میکشیم. به این شکل و بعد میکشیم. توی این مرحله یه خونه 4 تایی که حالت لوزی داره اینجا تشکیل شد. الان وقت چیه؟ الان این مرحله باید چیکار کنیم؟ بگید ببینم. دقیقاً باید 6 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخمون. ببینید 6 تا دونه مهرم رو انداختم. الان مرحله چیه؟ بگید ببینم. دقیقاً باید بین این دوتا لوزی این 10 تا مهره رو در نظر بگیریم، از بالا بشماریم و سر نخمون رو از مهره 4 از بالا به سمت دایره رد کنیم. 1 2 3 4 نختون رو به سمت دایره رد کنیم. به این شکل گلبرگمون تشکیل شد تو این مرحله. الان باید چیکار کنیم تو این مرحله؟ بگید ببینم. دقیقاً باید 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخمون. این شکل این 3 تا مهرمون. الان تو این مرحله باید چیکار کنیم؟ بگید ببینم. دقیقاً باید سر نخمون رو بیاریم و از این لوزی این کنار از مهره نوکش رد کنیم. به این شکل و بعد بکشیم. به این شکل تیکه 4 هم تشکیل شد. الان دوباره نخمون آماده است تا تیکه بعدی رو شروع کنیم. بچه‌ها همین روتین رو که بهتون تو این 4 تا تیکه گفتم رو اجرا کنین. الان ببینین یه تیکه، دو تیکه، سه تیکه و 4 تیکه رو با هم دیگه بافتیم. برید تیکاتون رو ببافین تا وقتی که 9 تا تیکه بشه، یعنی 5 تا دیگه ببافیم و بعد بیاین که تیکه 10 رو با هم دیگه ببافیم. من میرم انجام بدم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه ببینید من یه تیکه، دو تیکه، سه تیکه، 4 تیکه، 5 تیکه، 6 تیکه، 7 تیکه، 8 تیکه، 9 تیکه رو بافتم. الان میخوام شروع کنم تیکه 10 یا همون تیکه آخر رو ببافم که دوباره دقیقاً مثل همین تیکه هاست. یعنی الان داخل نخم 14 تا دونه مهره انداختم. 3 تاش رو جدا میکنم، سر نخم رو از یه دونه دیگه جدا میکنم و رد میکنم. دقیقا همون روندی که تا حالا انجام دادیم. دوباره 6 تا دونه مهره داخل نخم میندازم به این شکل و بعد از این تعداد مهره بین دوتا لوزی از بالا میشمارم و از 4مین مهره از بالا نخم رو رد میکنم. دیگه اینجا دیگه خودتون حرفه‌ای دارین میبافین دیگه. 9 تا تیکه تا حالا همین شکل بافتین به این شکل. و الان مرحله آخر هم اینه که 3 تا دونه مهره بندازم داخل نخم و از این مهره از این لوزی کنار رد کنم. به این شکل این 10 تا تیکمون هم تشکیل شد. حالا برین اضافی نختون رو، این تیکه رو از بین کل کار رد کنین. از این تیکه، از این تیکه، از هر تیکه یه تا جایی که نختون میکشه رد کنین تا اینکه اینجا دیگه این شکلی باز نشه و محکم باشه. من میرم رد کنم و بعد میام پیشتون تا ادامه بافت رو با هم دیگه بریم. بچه‌ها ببینید من نخم رو رد کردم. الان بافتم محکم شده و دیگه باز نمیشه. برای ادامه بافت یه مقدار نخ برداریم. من تقریبا 300 سانت نخ برداشتم. شما هم همین مقدار برداریم. میتونین بیشتر برداریم ولی کمتر به هیچ وجه بر نداریم، چون میخوایم دیگه بافت رو با همین یه مقدار نخ تموم کنیم و دیگه نخوایم نخ جدید اضافه کنیم، دردسرش بیشتر نشه. خب الان از این بافتتون ببینین این آویزهاش رو میبینین که تهش لوزیه، یه بافت 4 تایی لوزی شکله. یکی از اینا رو انتخاب کنین و حالا نختون رو از این مهره این نوکش رد کنین به این شکل. و حالا ببینین یه سر داریم به سمت این ور و یه سمت داریم به سمت این ور. یه سمت از نختون رو کوتاه بذارین، تقریبا 10-15 سانت
مثلا ببینید من اینجا رو 500 سانت گذاشتم و بقیه نخم رو این سمت که سمت بلند باشه و حالا گره بزنیم. من یه 3 تا دونه گره میزنم. محکمم گره رو بکشین به این شکل. حالا این سر کوتاهتون رو بریم بین کار و بعد مابقیش رو بچینیم و بعد بیاین که بهتون بگم که با این سر بلندش بافت رو چجوری ادامه بدیم. خب بچه‌ها من نخ کوتاه هم رو اون قسمت کوتاهش رو رد کردم و الان می‌خوایم با این قسمت بلندمون ادامه کار رو بریم. بچه‌ها این قسمت که قرار بافت بشه شما دوباره این عامل هم میتونه توی بزرگ بودن و کوچیک بودن سربندتون تاثیر بذاره. یعنی الان هر تعدادی که من میندازم داخل نخم تاثیر گذاره. یعنی مثلا شما کمتر بندازین کلاهتون سربندتون کوچیک‌تر، برای چقدر بیشتر بندازین سربندتون گشادتر و بزرگتر میشه. واسه همین اگه میخواین سایز رو تغییر بدین این عامل هم دوباره تاثیر گذاره. الان من واسه این مرحله 7 تا دونه مهره میندازم داخل نخم. بچه من اینجا میخواستم یکم سربندم حالت آزادتری داشته باشه، ولی اگه شما میخوانی یکم سربندتون فیت‌تر باشه اینجا به جای 7 تا دونه مهره 6 تا و نهایت فکر میکنم 5 تا بندازین دیگه اوکی میشه. یعنی 1 الی 2 تا مهره کمتر از من بندازین، در نهایت سربندتون فیت‌تر و کوچیک‌تر میشه. حالا این تعداد که یه دونه کم کنین یا 2 تا رو دیگه بر اساس سر خودتونه، باید امتحان کنین و ببینین که کدوم واسه سایز سرتون مناسبه، 7 تا، 6 تا و یا 5 تا. نگاه کنین اینجا 7 دونه مهره انداختم. حالا سر نخم رو برمیدارم و از این لوزی کنار از مهره نوکش رد میکنم و میکشم. به این شکل الان این دوتا گلبرگ با این 7 مهره به هم وصل شدن. الان اینجا 3 تا دونه مهره بردارین و داخل نختون بندازین. این 3 تا مهره رو انداختم داخل نخم. حالا سر نخم رو میارم و بچه ها ببینین از همین مهره نوک این لوزی که رد کردیم دوباره سر نختون رو از اون سمت این مهره رد کنین به سمت این 3 تا مهره جدیده که اضافه کردین و بکشید. حواستون باشه نختون گره نخوره چون هم بلنده و هم نازک. میکشین قشنگ بکشید. به این شکل اینجا یه خونه 4 تایی تشکیل شد. بچه‌ها الان دیدین چیکار کردیم؟ 7 دونه مهره انداختیم، 3 تا دونه مهره انداختیم و این شکلی یه خونه 4 تایی تشکیل شد. همین روتین رو هی باید ادامه بدیم تا دور کل این سربند رو بگیره. الان دوباره باید چیکار کنیم؟ دقیقاً دوباره اون 7 دونه مهرم رو برمی‌دارم و میندازم داخل نخم. به این شکل و حالا سر نخم رو از این لوزی کنار از این مهره نوکش رد میکنم و میکشم به این شکل. الان باید چیکار کنیم؟ دقیقاً 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون به این شکل و حالا سر نختون رو از همین مهره نوک این لوزی رد کنین به سمت این 3 تا مهره جدیده که اضافه کردین و بکشین. قشنگ بکشین. اینجا دوباره یه خونه 4 تایی تشکیل شد. الان وقت چیه؟ الان دوباره باید 7 دونه مهره بندازیم داخل نخمون به این شکل. الان وقت چیه؟ بگید ببینم. دقیقاً باید نخمون رو از لوزی کناری از مهره نوکش رد کنیم. به این شکل. اینجا باید چیکار کنید؟ بگید ببینم. دقیقاً باید 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخمون به این شکل. الان باید چیکار کنید؟ بگید ببینم. دقیقاً باید بیایم سر نخمون رو از همین مهره نوک این لوزی رد کنیم به سمت این 3 تا مهره جدیده و بکشیم. چیکار میکنیم؟ این داخل مهره نوک هر لوزی نخمون رو وارد میکنیم، 7 دونه مهره میندازیم، دوباره از لوزی کنار از مهره نوکش نخمون رو رد میکنیم، 3 تا مهره میندازیم، یه مربع یه خونه 4 تایی تشکیل میدیم و دوباره همین روند رو هی داریم تکرار میکنیم. الان 3 بار این کار رو انجام دادیم. بچه‌ها برید همین کاری که دارین انجام میدین و
کل این سربند رو دور بزنیم، کل این دایره تور رو همین کار رو انجام بدیم. من در آخرش میام که با هم دیگه این قسمت کارمون رو تموم کنیم. خیلی خب بچه ها ببینید من اینجا رو دور زدم. میشه 9 تا الان 9 تا از این 7 تا مهرا و یه خونه 4 تایی. ببینین از اول که شروع کردیم از اینجا بود. خب یه هفتایی یه خونه 4 تایی، یه هفتایی یه خونه 4 تایی، یه هفتایی یه خونه 4 تایی و الان نگاه کنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا اینجوری بافتم و الان رسیدیم به آخرین که دهمی باشه. الان ببینید این کارمون باعث میشه این شکلی سربندمون جمع شه، اون حالت اندازه سرش رو بگیره، حالت سر رو بگیره. حالا اینجا دوباره 7 تا دونه مهرم رو برمیدارم و میندازم داخل نخم به این شکل و الان ببینید اون لوزی کناریه میشه اینجا. میبینین خیلی فاصله زیادی با هم دارن، اصلا واسه همینه که تهش باعث میشه این حالت جمع شدگی رو به خودش بگیره که بعد اون ساختار سر رو بره داخلش. خب الان ببینید این گلبرگه اینجاست، گلبرگه بعدی اینجاست، تو این فاصله است که اینم اون لوزیه و اینم مهره نوکش. اینو وارد این مهره کنین، مهره نوک، و بعد بکشید این شکل. و الان باید اون 3 تا دونه مهرمون رو اضافه کنیم به نخمون به این شکل. اینجا ممکنه گمش کنین، قاطی کنین، در اینجا اتفاقا میفته چون جمع شده. ولی ببینید اینجا اون گلبرگمونه، اینم اون لوزیه است و اینم این مهره نوکش که رد کردیم. دوباره از همین مهره نوک به سمت اون 3 تا مهره نگاه کنین، به سمت این 3 تا مهره که یعنی از این ور رد کنین به سمت 3 تا مهره و بکشین به این شکل. این خونه 4 تایی هم اینجا تشکیل شد. الان این حالت جمع شده رو گرفته، نگاه کنین به این شکل شده. خب الان باید چیکار کنین بچه‌ها؟ ببینین این خونه 4 تایی آخر که تشکیل شد، الان نخمون توی این مهره است که تو همین مهره نوکمونه. اینجا بیاین نختون رو از این مهره و این مهره رد کنین. میخوایم نخمون برسه به نوک این خونه 4 تایی. دوباره از این مهره به این شکل داخل این مهره است. حالا باید ببریمش داخل این مهره نوک. دوباره نخمون رو از توش رد کنیم. اینجا حواستون باشه، باز میگم نختون گره نخوره چون نخ بلند و نازک. و بعد بکشیم. الان ببینید اومد همون جایی که میخواستیم، اومد داخل این مهره نوک این خونه 4 تایی آخرمون. خب الان ممکنه نختون به این سمت باشه، ممکنه نختون به این سمت باشه، به هر سمت که بود. خب فعلا اینجا 8 تا دونه مهره بندازین داخلش. خب حالا اینجا بچه حالا ممکنه تعداد اون 7 تایی که انداختین داخل نختون متفاوت بوده باشه. اینجا هر تعدادی که انداختین اونجا، مثلا اگه کمترش کردین 6 تا انداختین 8 تا انداختین، اینجا رو چیکار کنین؟ اینجا رو یه دونه بیشتر بندازین. اگه مثلا 6 تا انداخته بودین، اینجا رو تو این ردیف که میخواین شروع کنین یه دونه بیشتر از ردیف قبلی نخ اضافه کنین. من الان 7 تا انداخته بودم، پس اینجا 8 تا دونه میندازم داخل نخم. ببینید اینجا 8 تا دونه مهرم رو انداختم. حالا باید چیکار کنین؟ ببینید ردیف قبل ما 7 تا دونه مهره داشتیم، یه خونه 4 تایی، 7 تا دونه مهره، یه خونه 4 تایی. الان ما کارمون رو از یکی از این خونه های 4 تایی شروع کردیم از نوکش و بعد 8 تا دونه مهره انداختیم و بعد حالا مرحله بعد باید بیاین اون خونه 4 تایی کناری کارمون رو، اینجا میشه واسه من میشه این خونه، و نختون رو از این مهره نوکش رد کنی. الان اینجا به این شکل شد. خب الان دوباره اینجا 8 دونه من مهره میندازم به این شکل
و دوباره همین نخ رو از مربع کناری، خونه 4 تایی کناریمون، از این مهره نوکش رد میکنم. در اصل داریم توی این مرحله ما این خونه های 4 تایی رو به هم دیگه با مهره وصل میکنیم. فقط چون اینجا یه خورده بافتتون جمع شده، این شکلی هر دفعه با دستتون بافت اون قسمت رو باز کنین. الان نگاه کنین، اینجوری قرارش بدین، اون خونه 4 تایی کناریش رو پیدا کنین و بعد بافتتون رو انجام بدین. الان دوباره 8 دونه مهره میندازم داخل نخم به این شکل و الان این خونه 4 تاییمه، خونه 4 تایی کناریم. دوباره نخ رو از این مهره نوکش رد میکنم و میکشم به این شکل. بچه دیدین؟ هیچ کاری نداره. الان فقط داریم این خونه‌های 4 تایی رو با یه تعداد مهره به هم دیگه این شکلی وصل میکنیم. نگاه کنیم الان 3 قسمتش رو این شکلی با هم انجام دادیم. همین روند رو ادامه بدین تا کل این دور این سربند رو بزنین و همه این خونه‌های 4 تایی رو به هم وصل کنین. 10 تا هم از این خونه 4 تایی ما اینجا داریم و بعد میام که انتهای کار رو با هم دیگه به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه‌ها، من این دور رو این شکلی نگاه کنیم، میبینیم وصل کردم. الان رسیدم به آخرین خونه که نگاه کنیم اونور اتمام برسونه. دوباره 8 دونه مهرم رو انداختم و اینجا هم دوباره از این خونه 4 تایی کنار از این مهره نوکش نخم رو رد میکنم و میکشم. الان ببینید به این شکل به هم دیگه وصل شدن. دور کل سربند رو زدیم. الان میبینین این شکلی باز میشه. واسه این که این شکلی نشه دوباره بیاین کل نختون رو از بین اینجا دوباره کل کار برین تا اینجا هم محکم بشه. من میرم رد میکنم و بعد میام پیشتون تا بهتون نکات آخر کار رو بگم. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و الان همینجوری که میبینین دیگه کارم باز نمیشه. اگه از این آموزش لذت بردین بچه‌ها، حتما یادتون نره لایک کنین واسه حمایت از من تا من بیشتر انگیزه و امید بگیرم و واسهتون بیشتر و بیشتر ویدیوهای بیشتری بذارم. حالا در انتها قبل از اینکه ویدیو رو تموم کنیم من بهتون یه سری نکات تکمیلی بگم یا یادآوری کنم که اگه خواستین سایزش رو عوض کنین این نکات رو رعایت کنین. این نکات واسه هم اینه که هم بتونین بزرگش کنین هم بتونین کوچیک‌ترش کنین. فکر نمی‌کنم لازم باشه بزرگتر از این بشه، ولی اگه بخواین حالا سایزش رو تغییر بدین چه بزرگتر چه کوچیک‌تر، گفتم بهتون اولین موردی که میتونین انجام بدین اینه که این دایره اولیه رو کمتر کنیم. مهرهاشو ما اینجا 10 تا انداختیم، شما میتونین تعدادش رو عوض کنین. حتما حواستون باشه تعداد زوج بشه، یعنی اگه 10 تا رو خواستین بیشتر کنین 12 تا، خواستین کمتر کنین 8 تا 6 تا و به این شکل. مورد بعدی که واسه تغییر سایز میتونین انجام بدین این قسمت بود بچه‌ها. این قسمت رو که داشتین از این نوک این لوزی وصل میکردیم به نوک اون لوزی. خب من اینجا 7 تا انداختم، شما میتونستین تعداد رو بیشتر و یا کمتر کنین. خب اینم یه مورد دیگه. کار دیگه ای که میتونین انجام بدین سایز مهراتونه، یعنی مثلا این بافت رو با مهره سایز 6 انجام بدین، با مهره سایز 4 انجام بدین. اون شکلی هم بافتتون کوچیک‌تر و یا اگه با سایز 10 یا 12 هم انجام بدین سایز سربندتون بزرگتر میشه. حالا اگه اکسسوری دیگه ای دوست داشتی که علاوه بر سربند روی موهات بذاری، روی سرت بذاری استفاده کنی، پیشنهاد من بهت کلاه مروردیه که میتونی بزنی روی آموزشش که اینجا اومده و ببینی و ببافی و لذت ببری. ممنونم که منو تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.